درود، وقتتون بخیر، خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم، تارو تریدر شما و رسیدیم به نیم سال دوم. بیایید با هم داشته باشیم فال ماهانه مهر ماه رو برای هر 12 ماه. اما این ویدیو مخصوص متولدین اردیبهشت عزیز هست، پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیرن. و البته اگر زنگوله رو هم بزنید اولین نفری هستید که از فالها با خبر میشید و از اونها استفاده میکنید. شما اردیبهشتی های عزیزم، تا زمانی که این کارت ها رو برای فال ماهانه مهر شما بر میزنم، لطفا نیت کنید، تمرکز کنید تا اینکه این برگه ها بر بخورن، تا ببینیم که در این برج از گذشته به حال و آینده چه اتفاقاتی وجود دارن. برگه شانس و کارت چالش شما چی است و در پایان از برگه های اوراکل ماه هم برای شما پیشنهادات رو با هم میبینیم. خب یه مقداری بر بزنم تا شما نیت کنید برای این ماه خودتون، ببینیم چه داستانهایی وجود داره در این برج برای شما عزیزانم. و این هم از کارت های شما. با هم شروع میکنیم. مسئله‌ای که مربوط به گذشته است ولی حال حاضر در این ماه میتونه تاثیرگذار باشه. اول از همه بازگشت فردی رو میبینیم که شاید 10 ماه گذشته به شما یک سری قول و داد ولی اصلا انجام نداد و در ازا رفتاری ازش دیدید که به خودتون گفتید دیگه نمیشه به آدم‌ها اطمینان کرد. ولی حالا بازگشت و عذرخواهی این فرد رو میبینید که اولین چیزی هست که در این برج نظر شما رو جلب و جذب میکنه، به خاطر اینکه این آدم میاد که همه چیز رو تغییر بده و میاد که یک سری داستانهای بزرگی رو تعریف کنه، از سفرهای طول و درازی که داشته تا مشکلاتی که وجود داشته، تا تنهایی که حس کرده، تا فشار خانوادگی که براش بوده. همه رو میاد برای شما توضیح بده، برای اینکه میخواد شما رو به زندگی اصلی خودش وارد کنه. پس شاید الان لجبازی خیلی جایی نذاشته باشه برای شما، یا اینکه این آدم واقعا بخواد تغییر کنه. پس روی این موضوع خیلی عجله نکنید. بازگشت فردی رو میبینیم که این بار نیتش با همیشه ممکنه فرق داشته باشه. یک مسئله قانونی ممکنه که برای شما، یا یک بیماری ممکنه که برای شما مشکل و معضلی رو ایجاد کنه، مگر اینکه تا وسط این برج به فکرش باشید، حالا یا برای درمانش یا برای پیگیریش. اگر یک مدرک هست نرفتید به سراغش که این مدرک رو اخذش کنید، برید به سراغش، براش زحمت بکشید، براش وقت بگذارید. هرچند سخت هست، بله، شما حوصله محیط‌های اداری رو ندارید، چون معمولا یه سری آدم‌هایی هستن که اذیت کننده هستن، یا واقعا به امضای 600 نفر احتیاج هست که خب خیلی زمان بر هست. ولی بدونید تا وسط این برج فرصتش رو دارید. در غیر این صورت بعدها خیلی سخت میشه این مدرک رو، این ورق رو گرفت. اگر شما داشتید یک گواهینامه و مجوزی رو میگرفتید، اما یه دفعه وسط تابستون ضد حال خوردید، حالا به هر دلیلی در زندگیتون اینو گذاشتید کنار، بدونید فرصت دوباره براش دیده شده، چون کارت بازگشت کنارش هست. به جای اینکه به خودتون بگید نه من نمیتونم و دیگه نمیشه، این کلمه نه رو بذارید کنار، بگید من میتونم، من میشه و من میرم این مجوز و گواهینامه رو تکمیلش میکنم و اون رو برای خودم میگیرم. یا اگر بیماری هست، مهم نیست که ما تشخیص داده بشه که مریض هستیم یا نه، مهم اینه که ما بتونیم با تشخیص زود هنگام این مسئله رو حل کنیم. نترسید از اینکه نظر پزشکی چیز منفی باشه. خب ولی شما شجاعتش رو داشتید، رفتید دنبالش و پیگیریش کردید. این مسئله مهمیه که از گذشته هنوز حلش نکردید، ولی تا این موعد برای شما دیده شده که باید انجامش بدید. اما در مورد یک مسئله پولی، اگر یک آدمی به شما گفته بوده که یک مالی رو به شما پس میده یا نه، به شما گفته بوده که اگر شما صبر کنید یا وقت و انرژی بگذارید و پولی بگذارید، یک سرمایه رو به شما میده، این فرد قرار خوشقولی انجام بده و یک پول بزرگی رو برای شما واریز کنه. پولی رو میبینیم، نقدینگی رو میبینیم که باعث یک خرید هست. مثلا اگر وسیله‌ای رو میخواستید خریداری کنید، چه برای کارتون بود چه برای خودتون بود، یک دیوایسی بود، یک وسیله بود، دوست داشتید خریداریش کنید، یا حتی شاید وسیله نقلیه شما احتیاج به تعمیر داشته، که از لوازم خونه بوده احتیاج به تعمیر داشت، دوست داشتید این خرجه رو انجامش بدید. بالاخره این پول هم در این برج به دست شما میرسه. حالا اگر شما کسی هستید که ظرف 3 ماه گذشته خیلی تو کارتون قوی نبودید، اگه خودتون کاری دارید، فریلنسر هستید، خیلی مشتری نبوده، اگر یه کاری بوده ازش اومده بودید بیرون، خب خیلی خوب نبوده، کار خوبی هم کردید اومدید بیرون، خیلی خوب نبود اومدید بیرون، برای شما جریانات و پیشنهادات جدید کاری هست. این پیشنهاد جدید کاری چیزی هست که خیلی کوچیک نیست، بزرگه، شاید احتیاج به سرمایه گذاری اولیه یا وقت گذاشتن اولیه داشته باشه، ولی بدونید رونق کار و بیشتر شدن درآمد و
کلا در چرخه های درآمدی قرار گرفتن رو برای شما نشون داده. پس اون چیزی که میبینیم اینه جریانات کاری قرار بهبود داشته باشن و از یک حالت سکون و رکودی که از 3 دوره قبلی بود بیرون میان، به خاطر اینکه رونق مسائل پولی و بیشتر شدن درآمدها رو برای شما میبینیم. اما بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به میانه این برج شما هستن، یا تم اصلی هستن یا زمان حال هستن. وسط این برج یه سری خبرهای خوب هست. اولا دوستان تازه، پروژه های جدید، فعالیت تازه، سود در مورد کار اگر در کارهایی مربوط به حسابرسی، ترید، معاملات، حسابداری یا مسائل پراپرتی و ملک هستید. اینها وسط برج خیلی میتونن سودده باشن. کار کردن با آدم‌های تازه هست و برگه موفقیت هست. اگر یه آزمونی هست که خیلی خیلی شما رو نگران کرده و یک چیز فورینی هست، شاید یک زبانی باشه، شاید یک آرتی باشه، یک هنری باشه، خیلی با جریانات زندگی حال حاضر شما تفاوت داره، بدونید شما در اون موفق میشید یا اینکه دستاورد و موفقیت در مورد اون برای شما حاصل میشه. پس چیزی که میبینیم در آزمون‌ها و یا مصاحبه‌های وسط برج شما موفق میشید. بدونید در مورد مسائل ملکی میشه سود کرد. پس اگر کارتون دلالی و معامله‌گر بودن ملک هست، بدونید در این زمینه برای شما موفقیت هم دیده شده. میهمانی‌های خانوادگی و جلساتی رو می‌بینیم، امضا شدن قراردادها در این برگه‌ها هستن. قراردادهایی که میتونن کاری باشن، میتونن برای بزرگتر شدن یک معامله باشن و البته در یک مزایده پیروز شدن و موفق شدن هست. اگر شما در محیط کاری هستید که قرار بوده با یک آدم صاحب مقامی صحبت کنید و قرار بوده جای شما رو بهتر کنه، چون خستگی از کار نمیگذاشته شما خیلی بازدهی بالایی داشته باشید، این صحبت رو انجام میدید و البته باعث این میشه که شما به نقطه بهتری، به شرایط بهتری برسید. پس در مورد حرفهایی که باید بزنید خوب فکر کنید، به خاطر اینکه این جلسه میتونه نتیجه مثبتی داشته باشه. وسط این برج 2 مسئله در این کارت دیده شده. اولا خداحافظی با یکی از افراد خانواده است، یعنی شخصیتی از اعضای خانواده، نه که آسمانی میشه، نه منظورم این نبود. منظورم اینه که اگر یکی از اعضای خانواده پیشتون هست و سفر کرده اومده برای دیداری، قرار هست از زندگی شما برای مدت‌ها دور بشه. پس اگر حرفی هست، اگر محبتی هست، اگر چیزی هست که دوست دارید بهش بگید، حتما بازگو کنید. دوم اینه که اگر شخصیت مادر بزرگ، خاله یا عمه که در زندگی شما کاراکتر مهربانی هست، کاراکتری هست که عزیز دله، این آدم ممکنه سری ناخوشی داشته باشه، حتما باید شما پیشش باشید. شما که اردیبهشتی هستید و زورتون خیلی زیاده، شما باید این آدم ببرید سمت مسائل پزشکی، به خودش برسه، ورزش کنه، فعالیت کنه. اگه تنبل برای پیاده روی، اگر تنبل هست برای فعالیت، شما هستید که میتونید این مسئله رو اجبار کنید. یه موضوع دیگر هم هست. اگر در روزهای مربوط به 17 تا 22 قرار هست تو جمع‌های خانوادگی باشید، چنین شخصیتی ناخواسته ممکنه چشم زدنی رو ایجاد کنه برای شما. یعنی اصلا این آدم نمیخواد، حالا از تعریفشه ولی متاسفانه به یک نقطه منفی میرسه. بدونید این روزها بهتره که صدقه بدید، به نیازمند کمک کنید و حواستون به آدم‌های نیازمند باشه، چون چشم خوردن رو در این وعده زمانی هم نشون داده. دوستان تازه‌ای رو خواهید داشت از میانه برج که برای شما نمایش داده. افراد جدیدی به زندگی شما وارد میشن و از حضور اونها استفاده کنید. این دوستان تازه میتونن جزء دوستانی باشن که سالیان سال در کنار شما خواهند بود. یک مسئله عاطفی شروعش رو هم از این تایملاین نشون داده. فردی که جزء متولدین آتش و آب هست، یعنی تحت تاثیر میانه اسفند تا میانه فروردین، میانه تیر تا میانه مرداد یا میانه آبان تا میانه آذر. یه خورده این آدم کله شق هست ولی خب عوضش جذاب هست، خواستنی هست، حرفاش قشنگ هست و یه سری سلیقه‌هاش شبیه شما هست. پس بدونید این آدمی که اختلاف سنیش بین 5 تا 9 سال هست با شما، میتونه به عنوان گزینه عاطفی جدید هم از وسط این برج در این جمع‌های تازه دوستانه آغاز بشه. اما بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به پایان این برج هستن یا کارهایی که اگر شما آخرین برج انجام بدید خیلی میتونه توی آینده تاثیرگذار باشه. اول از همه یکی از برگه هایی رو میبینیم که در مورد مسائل ملکی و یا منزل و خونه هست. یکی از برگه هایی هست که نشون داده احتمال اسباب کشی ها رو در روزهای پایانی، به خصوص در روزهای 3 و 4 پایانی، در این برج برای شما نمایش داده. موافقت با یک انتقالی هست این برگه. اگر میخواستید از یک محیط کاری، اگر میخواستید از یک محیط
تحصیلی انتقالی داشته باشید، برید به یک نقطه دیگه، برای شما این مسئله رو هم در کارت نشون داده. در مورد موقعیت‌های کاری که توش قرار میگیرید تعارف نکنید. همون اول قشنگ بگید که من فعالیتم انقدر ارزشش هست و اگر انقدر به من پول بدید من انقدر میتونم براتون خوب کار کنم که شما رو راضی کنم. پس در این زمینه خجالتی نباشید، شما آدم قوی هستید. یک تصمیم گیری خیلی خیلی مهم هست، سعی کنید راهی رو انتخاب کنید که شاید قبلا هم در مورد اون آگاهی داشتید. مثلا اگر شما قبلا یک مسافرتی رفتید، دوباره همونجا رفتن بهتر هست، جای جدید خیلی به شما پیشنهاد نشده. اگر میخواید یک محله برای زندگی برید، محله‌ای برید که از قبل میشناسید یا در موردش تحقیق کردید. و اگر میخواید پولتون رو جای سرمایه گذاری کنید، جای سرمایه گذاری کنید که میدونید سودش کمتر هست ولی سیفتر هست، آگاهی دارید در موردش، ولی میتونه خیلی خیلی سیفتر باشه از چیزهای جدیدی که شاید خیلی در موردش اطلاعات ندارید. اما در روزهای پایانی این برج، اول از همه یکی از برگه‌های هدیه و گیفت رو می‌بینیم. یک چیزی برای شما خریداری میشه که شاید خانواده به شما قولش رو داده بودن، بالاخره انجام خواهد شد. دوم برگه وام هست، وامی که برای شما واریز میشه و قابل توجه هست. و در نهایت یکی از برگه‌هایی هست که احتمال یک ثبت نامی وجود داره که این ثبت نام رو اگر انجام بدید شاید امسال نتیجهش رو نبینید، ولی در وعده زمانی سال بعدی پاییز ممکنه به شما نتیجه بده. چون از کارتایی هست که نمایش دهنده یک سرمایه گذاری هست، یک کاری هست که آغاز میشه، یا حتی شاید یک ثبت نام و رجیستر و نامنویسی و قرعه کشی هست که اگر توی اون شرکت کنید برنده از سال بعد شما خواهید بود، توانایی از سال بعد در دستان شما هستن. اما یکی از برگه هایی رو میبینیم که به طور ناگهانی ممکنه یه آدمی با شما تماس بگیره، یعنی یک فردی که خیلی وقت ازش بیخبر هستید و این آدم خودش در یک کشور دیگری زندگی میکنه. بدونید این آدمی که با شما تماس میگیره جز فیت و سرنوشت شما هست، انگار قرار راههای مهاجرتی جدیدی رو به شما نشون بده. با این آدم گرم بگیرید، با این آدم ارتباط رو حفظ کنید، چون آینده شما رو میتونه خیلی تغییر بده. اما برگه ای رو ببینیم در مورد شانس شما و کارتی رو ببینیم در مورد چالش شما. شانس شما رو با یکی از کارتایی نشون داده که انگار چیزهایی براتون روشن میشه که انتخاب رو برای شما ساده میکنه. در روز 7، 17 و یا 27 معمولا همین برگه نشون دهنده این هست که اگر یه سری از دوستان اذیت کننده بودن، شما نمیدونستید کیه، دستشون رو میشه و شما میفهمید. اگر یک سری از انتخاب ها حس میکردید غلط هست، یک سری اطلاعاتی به شما میرسه که میفهمید این انتخاب ممکنه اشتباه باشه. و کلا انگار در این برج شانس شما این هست، در این روزهای گفته شده که جلوی یک ضرر رو بگیرید. پس اینجا یک مسئله دیگری رو هم نشون داده، میتونید باعث این بشید که جلوی یک مشکل خیلی خیلی بزرگی گرفته بشه. چون خود برگه حق انتخاب هم هست، از این برج انتخاب های زیادی دارید، پس خیلی عجله نکنید. انتخاب عاطفی، انتخاب کاری، مسیر رو با آرامش بهتر هست طی کنید، آهسته و پیوسته برید تا اینکه به اون خواسته مد نظر یا اون گزینه و هدفی که مد نظرتون هست هم بتونید نزدیک بشید. اما به عنوان یک چالش روز 10، 20 و روز 30 برای شما اخطاری رو میبینیم که مربوط به آشکار شدن یک دروغی هست. یک سری دروغ ها آشکار میشن و ممکنه یک سری روابط عاطفی به طور کامل تموم بشن. پس اگر روابط عاطفی شما به جایگاهی از دروغگویی هایی رسیده که انقدر آشکار میشه و فرد مقابل انقدر راحت در موردش میگه نه تو مقصری من مقصر نیستم، این آدم نارسیسیست و خودشیفته هست، بهتر هست که بگذاریدش کنار. و چون خود برگه سانحه و حادثه هست، اتفاقی ممکنه رخ بده به خاطر بی‌حواسی که در محیط کار و یا محیط خونه دارید. پس خیلی خیلی در این روزها حواستون رو جمع کنید. مسئله دیگه اینه که اگر شما کسی هستید که مورد پنهانی رو با یکی از اطرافیان یا یکی از افراد عاطفی که در زندگیتون هستن دارین، متاسفانه بدونید به چه شکلی آشکار میشه که باعث برهم خوردن همه روابط میشه. پس قبل از اینکه از سمت دیگران چیزی آشکار بشه، بهتر هست خودتون اون مسئله رو با این فرد مطرح کنید. اما در مورد چیزی که به دنبال حساب کردن روش هستید، برگه اوراکل به شما نشون میده که خیلی روی چیزی که هنوز هیچ چیزش معین نیست حساب نکنید. مثلا رو حرف آدم‌هایی که قول‌های بزرگ میدن حساب نکنید. حرف‌های خیلی گنده میزنن حساب نکنید. این آدم‌ها نمیتونن کارشون رو انجام بدن. بنابراین این برگه به شما پیشنهاد کرده تا قبل از اینکه خودتون یک جای پایی رو صفر نکردید، به هر کسی اهدافتون رو نگید،
چون وقتی اتفاق نیفته حسابی سرخورده میشید. اما یک سری سوالاتی دارید، انتظار یک سری خبرهایی رو دارید، میتونه قانونی باشه چون کارت جیمینایی هست و البته شاید در مورد مسائل حقوقی هست. انتظار رسیدن این خبرها رو داشتید، قرار هست در این برج به شما برسه. پس انتظار به پایان رسیده، پاسخ خیلی از سوالات به دستتون میرسه. خیلی از چیزایی که توی ذهنتون بوده حفره خالی بوده، همش حواستون رو پرت میکرده، شما رو فکری میکرده، قرار هست جواب اونها رو داشته باشید. و بدونید فردی که جز متولدین باد هست، به خصوص خرداد حالا یا مهر یا بهمن ماهی هست، به سمت شما میاد برای گفتن حرفایی که شاید شوکه کننده است، ولی بدونید که زمان ارتباط هست، زمان کانکت شدن هست. این کامیونیکیشن ارتباطات شما هست که میتونه خیلی از پلن های آینده شما رو برآورده کنه. بدین شکل برای شما عزیزان و مهربانان اردیبهشتی برای این برج مهر ماه بوده.